پرونده‌های قدیمی همیشه یه جور جذابیت دیگه‌ای واسه من داشته، به خاطر اینکه قبلا هم گفتم همیشه اولینا توی پرونده‌های قدیمی اتفاق میفته. یه وقتایی انقدر سیستم قضایی توی پرونده‌های قدیمی ناقص و درب داغونه که ممکنه بهشون حتی بخندیم، ولی چیزی که هست باید درک بکنیم که خب به پیشرفتی که الان داریم اون موقع ها نرسیده بودیم. برای همینم امروز پرونده‌ای رو واسهتون انتخاب کردم که از شنیدن جزئیاتش میتونید واقعا هم بخندید هم تعجب بکنید و البته خدا رو شکر بکنیم از اینکه علم انقدر پیشرفت کرده و به چیزهایی که الان داریم رسیدیم. کوردلیا براون سال 1954 توی میزری به دنیا آمد. کوردلیا تا 18 سالگی درسش رو خونده بود، اما خب خیلی از دوستاش توی سن کمتر از کوردلیا درس رو ول کرده بودن و ازدواج کرده بودن. اون موقع‌ها از این اتفاقات زیاد میافتاد. ولی کوردلیا پدر ثروتمندی داشت و خب ثروتمند بودن مساوی بود با اینکه خب یه قدم از بقیه جلوتر باشی. پدرش انقدر آدم مهمی بود که فامیلیش رو که در واقع همون براون بود رو روی یه روستا گذاشته بودن، روستای براونزویل، یعنی به اسم پدر کوردلیا ثبتش کرده بودن. 6 سپتامبر 1872 وقتی که کوردلیا 18 سالش بود با آقای ولکام باتکین 33 ساله آشنا شد و بعدم با هم دیگه خیلی زود ازدواج کردن. اون موقع ها ازدواج این شکلی بود، توی یه مجلسی شما رو به هم دیگه معرفی میکردن و میشه در واقع خیلی رک و خیلی راحت گفتش که آقایون از خانوما خواستگاری میکردن. دوستی و روابط قبل از ازدواج و اینجور چیزا واقعا معنی نداشت. حالا قطعا دارید به اسم شوهر کوردلیا فکر میکنید، منم خیلی بهش فکر میکردم. اسمش ولکام بوده. خیلی اسم بانمکیه. ولی کلا توی این پرونده اسامی عجیب زیاد قرار بشنوید. به هر حال توی یه دوره زندگی میکردن اینا، توی دوره ویکتوریا بودن و خب یه سری اسمها اصلا معنی داشتن. یعنی همین که اسم همسر کوردلیا ولکام بود یه دلیل خاصی داشت. خانواده‌اش موقعی که این اسم رو گذاشتن، ولکام خب به معنی خوش اومدن دیگه. اون موقع خیلی به این چیزا اعتقاد داشتن، اینکه اسم بچه باید با معنی و با مسما باشه. ولکام، خوش آمدن، به معنی اینه که خب ای بچه خوشبخت، خوش آمدی به این دنیا. برای هر کاری واقعا یه منظور و هدفی داشتن. ولکام یه تاجر غلات خیلی پولدار بود و بعد از ازدواج کوردلیا از خونه عیونی پدرش رفت توی خونه عیونی ولکام زندگی کرد. 2 سال بعد پسرشون به دنیا آمد که اسم پسرشون رو گذاشتن بورلی. زندگی توی نهایت رفاه و خیلی خوب و خوش و خرم پیش میرفت تا اینکه اواخر سال 1880 یه پیشنهاد کاری خیلی خوب به ولکام شد. اونم این بود که مسئول فروش کمپانی گوشت آرمور بشه. کمپانی گوشت آرمور یکی از کمپانی‌های خیلی مهم گوشت توی استاکتن کالیفرنیا بود. ولکام بدون اینکه لحظه‌ای فکر بکنه دست زن و بچه‌شو گرفت و رفتن استاکتن کالیفرنیا ساکن شدن، چون اصلا نمی‌خواست این موقعیت شغلی رو از دست بده. با وجود اینکه تا الان قطعاً من عکسای کوردلیا رو واسهتون روی صفحه گذاشتم و شما دیدینش، اما میبایست توصیفات یه سری از منابع رو در رابطه با کوردلیا واسهتون بخونم. قبل از این که هم توصیفات رو براتون بگم باید اینو حتما بهتون بگم که اینا چیزایی هستن که نوشته شدن و من عیناً دارم همونا رو بهتون میگم، به خاطر اینکه خب یه سری القابی رو به کوردلیا نسبت دادن که از نظر من شاید خیلی قشنگ نیست و یه جورایی بادی شیمینگ کردن به حساب میاد. اما اینجوری که کوردلیا رو توصیفش کردن میگن که کوردلیا زن ریزه میزه‌ای بود با جثه درشت و تنومند. مردم اونو شلخته توصیفش میکردن و میگفتن که به هیچ عنوان به خودش نمیرسیده و متاسفانه خیلی زشته این لفظ، اما زشت بوده، اصلا جذاب نبوده. هرچند که خب من توی این عکس‌ها زشتی نمیبینم، اما مردم اونو اینجوری توصیفش میکردن. اما اینکه مردم درباره کوردلیا چی میگن و چی فکر میکنن ذره‌ای واسش مهم نبود، چون که عمیقاً خودش باور داشت که هم زیباست و هم شدیداً جذاب و سکسی. اصلا جرئت نمی‌کردی که ازش ایراد بگیری، مثلا بهش بگی چاق شدی، موهات ریخته، موهات کوتاه، موهات بلنده، به هیچ عنوان. هر کس کوچیکترین نقدی به ظاهر کوردلیا میگرفت، کوردلیا میگفتش که تو حسادت میکنی، من یکی از زیباترین مخلوقات خدام و یه هدیه‌ای هم از سمت خداوند. اون زمانا اینکه تو بری عکاسی عکس بگیری، ژست بگیری واقعا مرسوم نبود. مردم
خیلی شرم و حیای یکم افراطی داشتن نسبت به این کارا. مثل الان نبود که هر کسی به راحتی از خودش سلفی میگیره و توی 1000 تا شبکه اجتماعی میذاره. اگه کسی میرفت آتلیه عکس میگرفت واسه بقیه خیلی چیز عجیبی بود. کوردلیا هم از اونایی بود که عاشق این بود که عکس بگیره از خودش، عاشق این بود که جلوی دوربین ژست بگیره. چند بار رفته بود عکاسی و کلی عکس گرفته بود. عکساشو هم توی آلبوم داشت و به همه نشون میداد. بعضی از عکساشو واسهتون روی صفحه میذارم ببینید. خیلی پوز این عکس‌ها رو به دوستاش میداد. مخصوصا یه عکس خیلی معروفی داره که حتی اسمشو گوگل هم بکنید شاید جز اولین جستجوها واسهتون بیاد که کوردلیا دستاشو اینجوری برده عقب و وقتی که دستتو اینطوری ببری عقب سینه‌هات میاد جلو، بازوات میاد جلو، کلاً بدنت خیلی میاد جلو. بعد جالبه که توی این عکس کوردلیا لباسش خیلی پوشیده است، ولی هر کس که این عکس رو میدید توی ذهن خودش میگفت که آخه این چه عکسیه، چه عکس زشتیه، چرا باید این شکلی عکس بگیری. میگفتن که خب کوردلیا از عمد اینطوری عکس گرفته که درشتی سینه‌هاشو به نمایش بذاره. اون موقع‌ها به زن‌های عادی به هیچ عنوان لفظ سکسی و اغواگر و هات و اینجور چیزا رو نمیگفتن. فقط و فقط این القاب رو متاسفانه نسبت به تنفروشا میدادن. یعنی اعتقادشون بر این بود که یه زن خوب هیچ وقت زن سکسی به حساب نمیاد. زنای تنفروش خیابونی هن که سکسی هن، اغواگرن. اصلا درباره رابطه جنسی تو خفا باید صحبت میکردی. خب زن و شوهرها رابطه رو انجام میدادن ولی به هیچ عنوان کسی انقدری جرئت نداشت، انقدری روشو نداشت که درباره این مسائل با کسی صحبت بکنه. مثل الان نبود که سکس تراپ باشه، آدم بتونه درباره مسائلش، مشکلات جنسیش با کسی صحبت کنه. به هیچ عنوان. تمام اینا باید توی چارچوب خونه خاک میشد. کوردلیا از اون طرف که به عکاسی و عکسای اون شکلی علاقه داشت، از اون طرف هم از اون دخترای خیلی شادی بود که دوست داشت مشروب بخوره، دوست داشت ورق بازی بکنه و خب خانوما اون دوران این چیزا رو در شأن خودشون نمیدیدن. یعنی اینطور نبود که خانوما پای میز بشینن ورق بازی کنن. این کارا فقط واسه آقایون بود. اگه زنی مشروب میخورد، مثلا میرفت توی یه بار مشروب میخورد، میگفتن این زن خرابه. ولکام از کوردلیا خیلی بزرگتر و جا افتاده تر بود، یه آقای خیلی رسمی و اتو کشیده بود. بعد کوردلیا نقطه مقابلش یه دختر خیلی شاد و شنگول که عاشق شیطنت و اینجور چیزا بود. عاشق این بود که بره دوست پیدا کنه واسه خودش، ولی اینا واسه ولکام نه اصلا معنی نداشت. برای همینم سر همین مسائل اختلافای زیادی بینشون پیش اومده بود. اون موقع ها طلاق واقعا لکه ننگ بود. یعنی اگه تو میرفتی میگفتی من با همسرم تفاهم ندارم میخوایم طلاق بگیریم یا حال نمی‌کنیم با همو دوست نداریم، نه اصلا نمیشه. اصلا طلاق معنی نداشت. تنها دلایلی که میتونستی از یه نفر جدا بشی این بود که طرف یه کار خیلی وحشتناکی انجام بده، جوری که آبروی تو بره، جوری که اصلا با دولت طرف درگیر بشه. اون موقع تو میتونستی عذر موجهی داشته باشی که طلاقت رو توجیه کنی. در نهایت تصمیم گرفتن که زندگیاشون از هم جدا کنن، ولی به خاطر حفظ آبروشون فقط روی کاغذ زن و شوهر باقی بمونن. ولکام توی استاکتن موند، اما کوردلیا دست بورلی کوچولو رو گرفت و رفت سان فرانسیسکو، به خاطر اینکه شنیده بود اونجا پارتیای خیلی خوبی میگیرن، مردم خیلی آزادن و اونقدری که توی منطقه خودش به زنا گیر میدادن و بهشون سخت میگرفتن اونجا خیلی از این خبرها نبود. اون موقع اینکه در عرض 3 سوت بتونی به حساب یه نفر پول بزنی که خب اصلا نبود دیگه، پول نقد بود. ولکام هم ماهی یه بار میرفت سان فرانسیسکو که هم پسرش رو ببینه هم نفقه رو به کوردلیا پرداخت بکنه. کوردلیا توی یه هتل به اسم هتل ویکتوریا زندگی میکرد. البته اسم هتل یکم واسه اونجا زیادیه، در واقع یه بد اند بریکفاست به حساب میومد، یه جایی که تخت و صبحانه و اینجور چیزا داره. خیلی جای تر و تمیز و خیلی شیکی نبود، اما جای بدی هم نبود. کوردلیا و پسرش یه اتاق اونجا گرفته بودن. خب شوهرش نفقه خوبی بهش میداد و مشکلی از این بابت نداشتن. توی این رفت آمدا ولکام با صاحب اونجا آشنا میشه و اون خانم یه خانمی بود به اسم کلارا و بعدم با ولکام دوست میشه. میرسیم به سال 1895 و کوردلیا 41 سالش شده بود و با پسرش بورلی همچنان داشت توی هتل ویکتوریا زندگی میکرد. یه وقتی میرفت پارک، اونجا دوست پیدا کرده بود، با هم دیگه پیاده روی میرفتن، صحبت میکردن، غیبت میکردن. یه روز رفته بود توی پارک نشسته بود که یه آقای از اونجا رد شد به اسم آقای جان دانینگ که 32 سالش بود، یعنی از کوردلیا یه چند سالی کوچیک‌تر بود. آقای جان دانینگ با دوچرخه‌اش اومده بود توی پارک، داشت دوچرخه سواری میکرد که یهو دوچرخه‌اش خراب شد.
نگه داشت همونجا، داشت چرخ دوچرخه‌ش رو نگاه می‌کرد، داشت دوچرخه‌ش رو درست می‌کرد که یهو چشش خورد به نیمکتی که کوردلیا و دوستش روی اون نیمکت نشسته بودن. همون موقعی که کوردلیا رو دید، از همون دور احساس کرد که کوردلیا دختر خیلی باحالیه. من اونجا نبودم بدونم چی دیده، ولی حدس می‌زنم شاید به خاطر نوع شخصیت کوردلیا شاید داشته بلند بلند می‌خندیده، شاید داشته سیگار می‌کشیده، مشخص نیست، ولی از اون دور می‌بینتش، با خودش احساس می‌کنه که این از این زنای خیلی پایه و باحاله. میره سمتشون و با کوردلیا گرم صحبت میشه. خودشو معرفی میکنه، میگه که من اسمم جان دانینگه. کوردلیا حقیقتا یه جورایی به فکر آبروش بود، اینطوری هم نبود که خیلی بی بند و بار باشه. وقتی که با جان داشت صحبت میکرد خودشو کرتیس معرفی کرد که خب کرتیس اسم خیلی خیلی مردونه ایه. یعنی واقعا این که بخوای به عنوان اسم مستعارت اسم مردونه بذاری، مثل این میمونه که مثلا من کیمیا با یکی آشنا بشم برم بهش بگم که سلام خوب هستید، مثلا رضا هستم حالتون چطوره. در این حد اون اسم مردونه به حساب میاد. اون زمانا همونطور که گفتم آشنایی زن و مرد اصلا اینطوری نبود، توی خیابون تو پارک اصلا اینطوری نبود آشنا شدنشون. ولی خب الان این دوتا خیلی راحت داشتن توی پارک با هم دیگه صحبت میکردن. جان آدم خیلی مهمی بود، یه خبرنگار کله گنده که واسه اسوسییتد پرس کار میکرد، همون نشریه خیلی معروفی که هممون میشناسیمش، که از سال 1846 تأسیس شده. حقیقتا من این مورد رو نمیدونستم که قدمتش برمیگرده به این دوران. اسوسییتد پرس بعد از خبرگزاری فرانسه بزرگترین خبرگزاری دنیا و البته قدیمی ترینش به حساب میاد. جان تازگی از یه مأموریت برون مرزی برگشته بود و اونجا یه خبر درباره یه جنگی که قرار بود به زودی اتفاق بیفته گزارش تهیه کرده بود. یه جنگ بین آمریکا و امپراتوری آلمان و بریتانیای کبیر بر سر ساموآ. تو مدتی که جان اونجا بوده اتفاقا یه طوفان خیلی شدیدی اتفاق میفته، کلی کشتی غرق میشه و این باعث میشه که خبری که جان داشته دربارش مطلب مینوشته خیلی داغ‌تر از قبلا بشه. موقعی هم که خبرش رو توی روزنامه چاپ میکنه خبر مثل بمب میترکه. مردم خیلی مشتاقانه این خبر رو دنبال میکردن، اخبار جالبی بوده کلا. فروش روزنامه ها خیلی بالا میره و در نتیجه جان ترفیع مقام میگیره. اسوسییتد پرس شعبه‌های زیادی داشته ولی موقعی که به جان ترفیع مقام میدن میشه رئیس شعبه سان فرانسیسکوشون. ولی یه مشکل این وسط بود، اونم این بود که جان متأهل بود. البته خب کوردلیا هم متأهل بود ولی کوردلیا زندگیش رو از همسرش جدا کرده بود. همسرش اصلا کاری به کارش نداشت، یعنی اینجور نبود که اگه با کسی بره همسرش از دستش شاکی بشه. ولی خب وضعیت جان فرق می‌کرد. همسر جان یه خانم خیلی خشک و مذهبی به اسم الیزابت بود که خیلی هم با جان اختلاف داشت. الیزابت خیلی زن مذهبی بود ولی جان اصلاً مذهبی نبود. برعکس عاشق قمار و مشروب خوردن بود. برای همین هم با زنش خیلی اختلاف داشت. جان و همسرش یه سالی میشد که اومده بودن سان فرانسیسکو. دخترشون هم تازگی به دنیا آمده بود، یعنی جان یه بچه نوزاد داشت. الیزابت اصالتا اهل دلور بود. اصلا از اومدنش به سان فرانسیسکو راضی نبود و مرتب به جان میگفت که دوست داره برگرده، چون که الیزابت از اونایی بود که خیلی به خانواده‌اش نزدیک و وابسته بود، ارتباطش خیلی خوب بود با خانواده‌اش. الان یه جورایی غریب کش شده بود، خیلی احساس تنهایی میکرد توی سان فرانسیسکو. ازدواج این دوتا هم مثل ازدواج کوردلیا و ولکام به بنبست رسیده بود، ولی خب اینطور نبود که راهشون رو از همدیگه جدا کرده بودن، فقط با همدیگه میشه گفت اختلاف داشتن. کوردلیا مثل یه آهنربا جان رو سریعا به خودش جذب کرد. خیلی با همدیگه سریع جور شدن. اولین بحثی هم که داشتن درباره همسراشون بود. این از ولکام بد میگفت، اون از الیزابت بد میگفت، از اینکه چه همسرای بی‌درکی داشتن، از اینکه همسراشون هیچ وقت اینا رو نفهمیدن. جان میگفتش که من دوست دارم مشروب بخورم، دوست دارم ورق بازی بکنم. یهو کوردلیا گفت وای منم عاشق این کارام. اتفاقا همسر منم با این چیزا مشکل داشت. منم برای همین با همسرم اختلاف پیدا کردم. و از اونجایی که فهمیدن بچه اشتراکای زیادی داشتن، تصمیم گرفتن که اولین قرارشون رو جایی بذارن که بتونن برن ورق بازی کنن. توی یه بار با هم دیگه قرار گذاشتن، رفتن اونجا و شروع کردن به ورق بازی. یواش یواش یه بار دیگه هم دیگه رو دیدن، دوباره دیگه هم دیگه رو دیدن، تا اینکه کم کم ارتباطشون خیلی نزدیک و نزدیکتر شد و خب روابط جنسیشون کم کم شروع شد. جان شیفته کوردلیا شده بود. چیزی که خیلی جذبش میکرد همون اخلاقهای ممنوعه کوردلیا بود. اینکه توی اون دوران بین اون همه زنی رو پیدا کرده بود که پایش بود، پا به پاش میومد ورق بازی میکرد.
الکل میخورد، میرقصید بدون اینکه بترسه از اینکه کسی قضاوتش کنه. واقعا عمیقا داشت از کنار کوردلیا بودن لذت میبرد. تازه کوردلیا وقتی که باهاش آشنا شد یه جاهایی توی سان فرانسیسکو بردش که جان اصلا فکر نمی‌کرد همچین جاهایی توی این شهر وجود داشته باشه. البته پاتوقای کوردلیا همچین خیلی پاتوقای سطح بالا و با کلاسی نبودن. یه سری بارای تاریک و کهنه و درب داغون و ارزون بودن، یه سری قمارخونه‌های خیلی کثیف و آخریش خیلی عجیبه ولی کوردلیا علاقه زیادی هم داشت به این که بره فاحشه خونه. البته کوردلیا تنفروش نبود. توی این فاحشه خونه ها میرفتن رفت آمد میکردن، با مردم صحبت میکردن، یه جور تفریح بود واسهشون. یه وقتایی هم اونجاها یه اتاقایی رو میگرفتن و خب رابطه هاشون رو اونجا داشتن. کوردلیا یه زنی بود که بدون خجالت تو ملأ عام مشروب میخورد، عاشق رابطه جنسی بود و بی‌پروا تو ملأ عام بلند بلند درباره رابطه جنسی صحبت میکرد. عاشق ورزش بود، البته نه اینکه ورزش رو انجام بده، عاشق اخبار ورزشی بود. خیلی از بازیکن‌ها رو میشناخت، حتی اخبار ورزشی رو دنبال میکرد. یه جورای خلق و خوی پسرونه داشت و انگار بیشتر واسه جان مثل یه رفیق بود. بعد کلا از اینایی بود که میرفت توی یه جمعی میدید 5 تا پسر سر میز نشستن، میرفت میشست کنارشون باشون صحبت میکرد، میگفت بلند بلند میخندید. جان و کوردلیا خیلی با هم دیگه جور شدن، در حدی که جان واسه کوردلیا یه اسم مستعار گذاشته بود و گاهی وقتا ایدا صداش میکرد که ایدا اسم دوست دختر قبلی جان بود و کوردلیا هم با این موضوع هیچ مشکلی نداشت. جانی که تا دیروز کارش خیلی براش مهم بود، یه خبرنگار کله گنده با آبرو، الان حسابی غرق رفاقت با کوردلیا شده بود، غرق مشروب و مهمونی و روابط جنسی که یه وقتایی حتی توی یه روز میدیدی اینا 5 بار 6 بار رابطه جنسی داشتن با هم دیگه. مردم و در همسایه همچین کور نبودن، میدیدن که کوردلیا چه مدلیه، میشناختنش، اصلا توی محل معروف بود. وقتی رد میشد همه با یه حالت بدی نگاش میکردن. متاسفانه پشت سرش بهش لقب فاحشه شهر رو داده بودن، به خاطر اینکه رفتارها و اخلاقای کوردلیا رو در شأن یه خانم نجیب و باوقار نمیدیدن. البته مردم آمریکا هم اون موقع‌ها یه مقداری با مردم الان متفاوت بودن. اون موقع‌ها خیلی سرک میکشیدن توی زندگی بقیه که کی چی کار میکنه، بعدم خیلی قضاوت میکردن. مثل الان نبود که توی آمریکا هر کسی گرایش خودش رو داره، هر کسی سبک زندگی خودش رو داره. اون موقع حتی اگر میخواستی مثلا به فرض مثال درباره همجنسگراها صحبت بکنی، یه موضوع ممنوعه بود، همه چندششون میشد، اصلا میگفتن اصلا دربارش حرف نزن، من حالم از همجنسگراها به هم میخوره. متاسفانه اون موقع اوضاع اینطوری بود و خب خوشبختانه الان خیلی بهتر شده، ولی نمیشه هم منکر این شد که چون این چیزا جدید بود و هنوز جا نیفتاده بود مردم همچین احساساتی نسبت بهشون داشتن. یه چیز خیلی بد دیگه هم که به کوردلیا پشت سرش گفتن که خب آره این فاحشه شهر اصلا قیافش هم شبیه فاحشه هاست، که خب از نظر من اصلا بر بدن همچین چیزی نیست، ولی خب دیگه مردم اینجوری ان دیگه، کافیه با یکی لج بشن اون موقع است که هر چیزی رو بهش میبندن. از طرفی جان اصلا سیاست نداشت، آدم محافظه‌کاری نبود، هیچ ابایی نداشت از اینکه این کارا رو علنی انجام بده، از اینکه با کوردلیا یه جاهایی بره که خب شاید واسه شأنش واسه موقعیت شغلیش مناسب نباشه. نه، خیلی علنی با کوردلیا جاهایی که نباید دیده میشد و خب کم کم خبر رابطه این دوتا به گوش همسراشون رسید. خب ولکام که هیچ واکنشی نشون نداد و واسش اصلا مهم نبود، ولی وقتی که الیزابت فهمید که شوهرش با یه زن دیگه است و داره بهش خیانت میکنه، حقیقتا خیلی ازش ناامید شد. همونطور که گفتم اون موقع‌ها طلاق اصلا معنی نداشت. الیزابت هم که از یه خانواده فوق مذهبی بود اصلا به هیچ عنوان به طلاق فکر نمی‌کرد. یک سالی توی این شرایط موند ولی دیگه نتونست تحمل بکنه. دست بچه‌ش رو گرفت و برگشت دلور پیش پدر مادرش. الیزابت خیلی دلش شکسته بود از دست شوهرش، ولی بیشتر از اینکه احساساتش اذیتش بکنه، نگاه مردم توی سان فرانسیسکو کلافش می‌کرد. حرفای مردم، یه وقتایی دوست آشنا میدیدنش بهش میگفتن که آخه شوهرت داره خیانت میکنه، یا بهش میگفتن که این زنه رو میشناسی جدیدن شوهرت داره باش این ور اون ور میره. احساس خیلی بدی داشت از اینکه شوهرش اینقدر گستاخه و اینجوری داره آبروشون رو میبره. بعدم واقعا الیزابت حقش این نبود، البته کلا حق هیچ کس نیست که بهش خیانت شه، ولی الیزابت به خاطر شوهرش غربت رو تحمل کرده بود، از جایی که همه دوستش داشت از خانواده‌اش دل کنده بود و اومده بود سان فرانسیسکو به خاطر کار شوهرش. ولی خب
در آخر هم شوهرش مزدش رو اینجوری داده بود. پدر الیزابت آقای جان پنینگتون آدم خیلی مهمی توی دلور بود. قدیما سناتور بوده، یه مدت واسه دادگستری کار میکرده، یه مدت وکیل بوده و موقعی که الیزابت و بچهش برگشتن خونه پدرش توی کنگره کار میکرد و نماینده مجلس قانونگذاری آمریکا بود. و البته در کنار مهم بودن خیلی هم محترم و خیلی آدم با آبرویی بود و خدا رو شکر هیچ کس توی دلور حداقل نمیدونست که دامادش توی سان فرانسیسکو داره چیکار میکنه. الیزابت زن خیلی پخته و عاقلی بود. موقعی که رسید دلور پیش پدر مادرش تصمیم گرفت که به جای که بشینه گریه کنه از اینکه چرا شوهرش همچین کاری باش کرده، تمام وقتش رو صرف بچهش بکنه. موقعی که الیزابت از سان فرانسیسکو رفت، کوردلیا و جان یه جوری خوشحال شدن، مثل این نوجوانای 16 ساله هست که پدر مادرشون میرن مسافرت، بعد تلفن رو برمی‌دارن زنگ میزنن به دوستاشون میگن بدوید بیاید خونمون خالیه. این دوتا هم در این حد احساس خوبی داشتن و سبک شدن. حالا انگار مثلا تا قبلش خیلی رعایت میکردن و اذیت بودن از اینکه تو خفا دارن یه سری کار رو انجام میدن. دیگه خیلی راحت تر به قمار و به مشروب و اینجور چیزا میرسیدن و جان اصلا خبر نداشت که روز به روز بیشتر داره توی اون لجنی که کوردلیا واسش درست کرده فرو میره. کوردلیا از جان بزرگتر بود و سابقه عشق و حالش هم از جان خب خیلی بیشتر بود. برای همینم جان یه جور احساس وابستگی به کوردلیا داشت. جان مثل ندید بدیدا انگار افسار پاره کرده بود. به طرز خیلی افراطی داشت عشق و حال میکرد از دید خودش. هر پولی که توی محل کار بهش میدادن، حقوق خیلی خوبی هم میگرفت. همه‌شو قمار میکرد. بعد به یه جایی رسید که تمام دار و ندارش رو توی قمار باخت. میرفت از بقیه پول قرض میکرد، بازی میکرد، بلکه ببره ولی بازم میباخت. دیگه به یه جایی رسیده بود که به کلی آدم پول بدهکار بود. بدهکارا مثل سایه افتاده بودن دنبالش. برای همینم از ترسش خونش رو تحویل داد و رفت توی هتل ویکتوریا کنار کوردلیا یه دونه اتاق گرفت. کم کم به این فکر افتاد که یه پولی از محل کارش برداره، بره قمار کنه، بدهیاشو بده و بعدم پولو خیلی ساکت و بی سر صدا برگردونه سر جاش. مثل جمله معروف ایرج طلا توی جنگل آسفالت که هر قسمت 1000 بار این جمله رو میگفت. یه پولی بیاد دستم، یه مدت باش بازی کنم، بدهیامو بدم، بدبختیامو درست کنم و بعدم پولو برگردونم سر جاش. ولی خب جانم دقیقاً مثل ایرج طلا قرار نبود هیچ وقت با اون پول بازی بکنه و اوضاعش رو درست بکنه. جان 4000 از بودجه شرکت رو برداشت و در واقع به زبان خیلی ساده میشه گفت اختلاس کرد که بره باهاش قمار بکنه. ولی قبل از اینکه حتی بتونه قمار بکنه متوجه شدن و از کارش اخراجش کردن. پول هم ازش پس گرفتن. ولی خب ازش شکایت نکردن. جان دیگه بیکار و بیپول شده بود و آویزون کوردلیا. در حدی رسیده بود که به غذاش محتاج بود. کوردلیا واسش غذا می‌برد. دوستی این دوتا به 3 سال رسید تا اینکه توی سال 1898 اسوسییتد پرس شدیداً دنبال یه خبرنگار خیلی ماهر میگشت. به خاطر اینکه جدیداً آمریکا درگیر یه سری حواشی شده بود. احتمال اینکه بین آمریکا و اسپانیا جنگ صورت بگیره وجود داشت و اسوسییتد پرس یه آدمی رو میخواست که خیلی سریع بره و یه گزارش تهیه کنه. و حقیقتاً میدونم خیلی عجیبه اما هیچ گزینه‌ای واسهشون بهتر از جان نبود. با وجود اینکه جان دزدی کرده بود، خیلی کار بدی انجام داده بود، ولی بهش یه فرصت دوباره دادن. بهش گفتن که اگه بتونی یه گزارش خیلی خوب از این اتفاقات تهیه بکنی، دوباره استخدامت میکنیم. وقتی که این پیشنهادو به جان دادن، انگار که به خودش اومد. انگار یه تخت سنگ خیلی گنده رو کوبیدی توی سرش. انگار عقلش یهو اومد سر جاش. یه نگاهی به خودش کرد. دید از کجا به کجا رسیده. برای همینم یه تصمیم خیلی مهم گرفت. تصمیم گرفت که پیشنهاد کاری رو قبول کنه و خب وقتی قبول میکرد میبایست میرفت پورتوریکو، اونجا یه گزارشی رو تهیه میکرد. تصمیم گرفت که بعد از پورتوریکو به محض اینکه مأموریتش تموم شد بره دلور پیش زن و بچهش، به هر شکلی که هست از دل زنش در بیاره و باهاش آشتی بکنه. و قبل از همه اینا هم میبایست رابطه‌اش رو با کوردلیا تموم میکرد. کوردلیا رو نشوند و بهش گفتش که ببین من همچین برنامه‌ای دارم و رابطه ما تمومه. همه چی تمومه. کوردلیا بعد از اینکه این حرفا رو شنید زد زیر گریه. اصلا نمیتونست باورش بشه که جان میخواد ولش کنه و برگرده پیش زن و بچهش. بهش التماس کرد. گفت هر کاری بخوای واسط میکنم. هر چی بگی انجام میدم. ولی خب جان تصمیمش رو گرفته بود و این حرفا هیچ فایده‌ای نداشت. جان واسه گزارشش رفت پورتوریکو. حتی موقعی که میخواست بره سوار کشتی بشه، کوردلیا باهاش تا دم کشتی رفت. وقتی که جان سوار شد و واسش بای بای کرد، کوردلیا 1 ساعتی نشست همونجا و فقط اشک ریخت. ولی همون لحظه
توی دلش به خودش گفت اگه قرار من نداشته باشمت، اجازه هم نمیدم کسی دیگه ای داشته باشدت. بریم یکم اونورتر. دلور توی خونه پدر الیزابت. الیزابت تازگی‌ها یه سری نامه خیلی مشکوک میرسید دستش. نامه‌هایی که معلوم نبود از طرف کیان، اما محتوای نامه‌ها به این مضمون بود. واسهش نوشته بود که ببین جان تو سرتاسر شهر با یه زن لوند انگلیسی فوق‌العاده خوشگل و جذاب دیده شده. اون زن داره به خاطر جان از همسرش جدا میشه. اما تو زرنگ باش، اگر 1% جان اومد سمتت به هیچ عنوان نبخشش و قبول نکن که باهاش آشتی بکنی. محتوای این نامه ها شدیداً الیزابت رو عصبانی میکرد. نامه ها رو میخوند و پرتشون میکرد توی دراور توی اتاقش. نمینداختشون دور، به خاطر اینکه میخواست وقتی که جان برگشت نامه ها رو بهش نشون بده و ازش توضیح بخواد. 5 ماه تمام این نامه ها واسه الیزابت میومد تا اینکه توی 9 آگوست 1898 پدر الیزابت نوش هنری رو میفرسته اداره پست که نامه ها رو بیاره. اون موقع ها خودت برمی میرفتی نامه ها و بسته های پستیت رو از اداره پست تحویل میگرفتی. هنری بچه خواهر الیزابت بود. الیزابت یه خواهر داشت به اسم آیدا که 2 بچه داشت، یه دختر یه پسر که اسم پسرش هم هنری بود. هنری رفت اداره پست و وقتی که برگشت یه سری نامه آورده بود و یه دونه بسته پستی. نامه ها مال جان پدر الیزابت بودن و بسته پستی هم متعلق بود به خود الیزابت. روش نوشته شده بود برای خانم جان دانینگ. اون موقع ها اسم خانوما رو روی بسته‌های پستی نمی نوشتن، اسم همسراشون رو می نوشتن. هنری جعبه رو تحویل خالش داد. الیزابت جعبه رو باز کردید که یه جعبه شکلاته. خیلی ذوق کرد چون عاشق شکلات بود. وقتی هم که شکلات ها رو نگاه کرد دهنش آب افتاده بود. شکلات ها هر کدوم یه طعم بودن. یه سریاش کاراملی بودن، یه سریاش از این شکلاتایی بودن که وسطش خام است. وای اصلا دارم میگم دلم میخواد. شکلات‌ها رو روی یه دستمال توری خیلی خوشگل چیده بودن که برچسب قیمتش هم روش بود. خیلی گرون بود. خیلی کار عجیبیه ولی اون موقع زیاد این کار انجام میدادن. می‌خواستن یعنی به طرف بفهمونن که خب من هزینه کردم واسط. یه یادداشتم توش بود. نوشته بود با عشق تقدیم به تو و نینی از طرف خانم سی. الیزابت زمانی که توی سان فرانسیسکو بودن یه دوستی داشت به اسم خانم کوربلی. این خانم کوربلی خیلی زن مهربونی بود. توی اون مدتی که الیزابت خیلی غریب کش شده بود و دلش واسه دلور تنگ شده بود، این خانم سی یا خانم کوربلی خیلی دلداریش میداد. از اینایی بود که براش غذا می آورد، از این کارا زیاد میکرد، این که واسه شکلات بیاره، اینکه الانم که اومده بود دلور واسش نامه و هدیه بفرسته. از این کارا زیاد میکرد این خانم کوربلی. برای همینم به محض اینکه یادداشت رو دید فهمید که از طرف خانم کوربلیه. اما خب شکلات‌ها رو نخورد. به خاطر اینکه داشتن کم کم آماده می‌شدن، می‌خواستن برن شام بخورن. شکلات‌ها رو گذاشت توی آشپزخونه و اعضای خانواده رفتن که شام بخورن. اون موقع‌ها خب غذا رو توی خونه روی اجاق درست می‌کردن. وقتی که آشپزی می‌کردن، خونه خیلی گرم می‌شد. برای همینم وقتی شام خوردن، رفتن روی ایوون جلوی خونه نشستن. از این کارا زیاد می‌کردن اون موقع. خب اینترنت نبود، یوتیوب نبود، تلویزیون نبود، مردم تفریحی نداشتن دیگه. تفریحشون این بود که برن و بشینن توی کوچه با هم دیگه حرف بزنن و مردم رو نگاه بکنن. شام اون شب قزلالا با کوکوی ذرت بود. همونطور که گفتم آیدا و بچه‌هاش هم اونجا بودن. همگی دور هم شامو خوردن و بعد رفتن توی ایوون خونه دور هم دیگه نشستن. که الیزابت هم اون موقع با خودش گفتش که خب الان که دور همین بهترین موقع است که برم چای درست کنم، شکلات‌ها رو بیارم و با چای بزنیم تو رگ. چای درست کرد، چای رو برداشت و جعبه شکلات هم برداشت و قبل اینکه بره سمت ایوون خونه 3 تا از شکلات‌ها رو هم توی مسیر خورد. فکر کنم مثل من بوده، کلا در مقابل شکلات نمیتونسته مقاومت بکنه. خانواده دور هم نشسته بودن. الیزابت به همه شکلات تعارف کرد. هر کدوم یکی یه دونه شکلات برداشتن. آیدا خواهرش هم مثل خودش عاشق شکلات بود، اونم 3 تا خورد. بعد زنای همسایه داشتن رد می‌شدن، به اونها هم تعارف کردن، اونها هم هر کدوم یکی یه دونه برداشتن. ولی جان داشت اون موقع تنباکو میجوید. پیرا و این بزرگای خانواده معمولا از این کارا زیاد میکنن که تنباکو بجوان. برای همینم شکلات نخورد. گفت که برای من بذارید توی جعبه بمونه، من بعدم میخورم. شکلات خوردن، چای خوردن، یکم گپ زدن و بعدم رفتن داخل که بخوابن. ولی یه چند ساعتی که گذشت کم کم همشون دل درد گرفتن. اینجوری شده بودن که نوبتی میرفتن توی دستشویی. کم کم دونه دونه شروع کردن به بالا آوردن. حال همشون بد شده بود.
بجز پدر خانواده. اون موقع ها بیمارستان رفتن مختص فقیرا و افراد متوسط جامعه بود. آدم پولدارا معمولا دکتر توی خونه میومد واسه شون ویزیتشون میکرد. پدرم زنگ زد به یه دکتر اومد توی خونه، همه رو معاینه کرد و گفتش که به احتمال خیلی زیاد همتون مسموم شدید، احتمالاً کوکوی ذرتی که خوردید مسموم بوده. ولی جان خیلی نمیتونست حرف دکتر رو قبول کنه، به خاطر اینکه اونم کوکوی ذرت خورده بود، ولی الان فقط حال بچه‌ها بد شده بود. یه چند ساعتی گذشت، همه حالشون بهتر شد دیگه، در حد این بودن که فقط یکم دلشون پیچ میزد. ولی دوتا خواهرها یعنی الیزابت و آیدا همینطور حالشون داشت بدتر و بدتر میشد. جان خیلی نگران شده بود. به یه دکتر دیگه زنگ زد و یه دکتر دیگه اومد توی خونه و دکتر دومی حرف خیلی جالبی زد. گفتش که من فکر نمی کنم دخترات مسموم شده باشن. اینجوری به نظر میرسه که انگار دخترات یه جور سم رو کلاً خوردن. پدر خیلی نگران شد. گفتش که خب الان یه داروی چیزی بده، من چیکار کنم؟ دکترم موقع کیفشو برداشت و گفتش که من دیرم شده، خوابم میاد، خداحافظ. بعدم از اونجا رفت. الیزابت و آیدا به مرحله رسیده بودن که معده‌هاشون تیر میکشید و نفسشون تنگ شده بود، اصلا نمیتونستن نفس بکشن. جان خیلی نگران بود. مرحله بعدی هم اسهال خونی بود و بعدم یواش یواش هر دوتاشون شروع کردن به هزیون گفتن. خیلی وضعیتشون ترسناک شده بود. چند روزی همینطور گذشت تا اینکه روز 10 آگوست اول آیدا و بعدم روز 11 الیزابت جون خودش رو از دست داد. البته بهتره اینجوری نگیم، بهتره بگیم یه مرگ تدریجی، آروم آروم و پر از درد و زجر. آقای پنینگتن تا سرحد مرگ عصبانی بود. در عرض 2 روز کاملا الکی و آبکی و بیدلیل 2 تا از دختراشو از دست داده بود. درسته 2 تا پسر دیگه داشت، ولی همین 2 تا دختر رو داشت. الانم معلوم نبود واسه چی دختراش انقدر الکی از دنیا رفته بودن. هم ناراحت بود، هم شوکه، هم عصبی. به هر شکلی که بود میبایست مسبب تمام این اتفاقات رو پیدا میکرد و حقش رو میذاشت کف دستش. تمام شک جان به اون جعبه شکلات بود. یادش هم بود که 2 تا دختراش از بقیه بیشتر شکلات خورده بودن. خوشبختانه هنوز چند تا دونه شکلات ته جعبه مونده بود. چون خود جان به دختراش گفته بود که واسه منم بذارید بعداً میخورم. جان از اونجایی که خب آدم مهمی بود خیلی سریع با پلیس تماس گرفت. موقعی که آقای پنینگتن به پلیس گفت که چه اتفاقی افتاده، پلیسا خیلی سریع خودشون رو رسوندن اونجا. اولین فرضیه‌ای که همه مطرح کردن این بود که نکنه یه نفر می‌خواسته تو رو ترورت بکنه. برای همینم جعبه شکلات رو فرستاده در خونه. برای همینم تمام شکلات‌های باقی مونده رو فرستادن به 3 تا آزمایشگاه مختلف، 3 تا از بهترین آزمایشگاه‌های دلور. هر 3 تا آزمایشگاه بعد از اینکه شکلات‌ها رو آزمایش کردن با قاطعیت اعلام کردن که شکلات‌ها حاوی آرسنیک بوده. آرسنیک یه عنصر شیمیایی خیلی خیلی خطرناکه که اسمش رو به احتمال زیاد شنیدید، خیلی هم زیاد شنیدید. به عنوان مرگ موش هم یه وقتایی استفاده میشه. حتی توی ساخت باتری ماشین و اسلحه هم از آرسنیک استفاده میکنن. باهاش یه وقتایی حشره‌کش هم میسازن. توی دوران ویکتوریا آرسنیک رو با گچ و سرکه قاطی میکردن و ازش به عنوان سفید کننده استفاده میکردن، نه اینکه به صورتشون بمالن، میخوردنش. دخترها دوست داشتن که پوستشون سفید باشه. توی عکسای قدیمی هم شاید دیده باشید که زنها خیلی سعی میکردن خودشونو سفیدتر از اون چیزی که هستن نشون بدن، که خب این یه دلیلی هم پشتشه دیگه. میخواستن خودشونو شاهانه نشون بدن. میخواستن به هر شکلی که هست شبیه زنای کارگر و زنای کشاورز نباشن و یه جورایی فرق خودشونو با اونا به بقیه اثبات بکنن. یعنی به اصطلاح میخواستن بگن که ما آفتاب مهتاب ندیده ایم و همیشه توی خونه لای پر قو بودیم. بیشترین استفاده آرسنیک به عنوان سمه، از اون سمایی که تا جایی که میتونی باید ازش دوری کنی، یعنی حتی از کنار شیشش هم نباید رد بشی، به خاطر اینکه آرسنیک معروفه به اینکه زجرت میده، بیچارت میکنه تا از پادرت بیاره. به محض اینکه آقای پنینگتن فهمید که توی شکلات آرسنیک بوده، یهو یاد این افتاد که همه کسایی که داشتن شکلات میخوردن از طعم شکلات‌ها تعریف میکردن و توی توصیف شکلات‌ها میگفتن که یه رگه تلخی خیلی باحالی داره. حالا نگو اون رگه تلخی به خاطر وجود آرسنیک بوده. آزمایشگاه‌ها اینو هم اعلام کردن که توی هر شکلات به اندازه یه نخود آرسنیک به کار رفته بوده. همونطور که گفتم 2 تا از زنای همسایه هم اون شب شکلات خوردن. یکیشون شکلات گذاشت دهنش و خدافظی کرد، از اونجا رفت. بعد یهو انگار شکلات توی گلوش گیر کرد، افتاد سرفه. یه دستمال از توی جیبش در آورد و گرفت جلوی دهنش، شکلاتو تف کرد توی دستمال. بعد وقتی که نگاه کرد دید که یه گوله سفیدی افتاده توی دستمال
ولی خب خیلی بهش دقت نکرد. حالا نگو اون گوله سفید آرسنیک بوده. با وجود اینکه الیزابت واسه پدرش تعریف کرده بود که شوهرش چه کثافتیه، اما خب به هر حال با وجود اینکه کثافت بود ولی مستحق این بود که بدون چه اتفاقی واسه زنش افتاده. برای همین هم آقای پنینگتون بهش زنگ زد و بهش خبر داد که الیزابت فوت کرده. جان خیلی خیلی به هم ریخت، به خاطر اینکه کلی برنامه داشت، کلی آرزو داشت، میخواست برگرده، همه چی رو خوب کنه، میخواست دل زنش رو به دست بیاره. واقعا احساس عذاب وجدان میکرد از اینکه زنش توی لحظه‌ای فوت کرده که خشم و کینه و ناراحتی از شوهرش به دلش داشته. جان از پورتوریکو رفت به دلور. پدر الیزابت نشوندش، جعبه شکلات آورد گذاشت جلوش، کارتی که توی جعبه بود و گذاشت جلوش و یه سری نامه‌ای که توی کشوی دخترش پیدا کرده بود. نامه ها رو هم گذاشت جلوی جان و بهش گفتش که توضیح بده. جان یه نگاه کلی به نامه ها انداخت و بلافاصله فهمید که کار کیه و این نامه ها و اون کارت رو کی نوشته. جان واسه پدرزنش توضیح داد که من با زنی به اسم کوردلیا باتکین رابطه داشتم، اما قسم میخورم که خیلی وقت رابطه‌مو باش تموم کردم، چون که میخواستم برگردم اینجا و رابطه‌مو با الیزابت درست کنم. و الان که شما این چیزا رو به من نشون دادی، احساس میکنم که از تموم شدن رابطه خیلی عصبانی شده و نتونسته تحمل کنه. پدر الیزابت کارت و نامه ها رو گرفت جلوی چشم جان و گفتش که دستخط جفتشون یکیه، مطمئنی که کار خودشه؟ جان جفت دستخطا رو چک کرد و گفتش که آره، مطمئنم که جفت دستخطا مال کوردلیاست. جان داشت از عصبانیت منفجر میشد. به پدرزنش گفت همش تقصیر خودمه. من چند بار جلوش گفتم که زنم عاشق شکلاته. وقتی شکلات میبینه دست پاش شل میشه. از طرفی هم اسم خانم کوربولی رو هم چند بار جلوش آوردم. گفتم که موقعی که سان فرانسیسکو زندگی میکردیم با هم، یه همسایه داشتیم به اسم خانم کوربولی که خیلی زنمو دوست داشت و بهش محبت میکرد. احتمالاً همین اطلاعاتی که بهش دادم رو الان علیه خودمون استفاده کرده. آقای پنینگتون با پلیس تماس گرفت و اطلاعات جدیدی رو که به دست آورده بود بهشون گفت. پلیس دلور با پلیس سان فرانسیسکو تماس گرفت، به خاطر اینکه بسته از سان فرانسیسکو ارسال شده بود و در واقع اونا میبایست پرونده رو حل میکردن. رنگ جعبه و کاغذش و روبانش و کلا استایل جعبه از اون مدلایی بود که با یه نگاه میتونستی متوجه بشی که مال کجاست. برای همینم خیلی زود مشخص شد که توی خود سان فرانسیسکو خریداری شده. یه کاراگاه جعبه شکلات رو با محتویاتش که میشد شامل همون کارت و اون دستمال توری گرون قیمت، همه اینا رو برد تحویل پلیس سان فرانسیسکو داد. رئیس پلیس سان فرانسیسکو آقای آیزیا لیس یک ثانیه هم وقت رو تلف نکرد و فوراً پرونده رو علیه کوردلیا باتکین تشکیل داد. پلیس دلور اولش خودش میخواست پرونده رو به دست بگیره، ولی خب پلیس سان فرانسیسکو بهشون اعلام کردن که اولا کوردلیا مال سان فرانسیسکو، دوما شما دستتون به جای نمیرسه، تمام مدارک الان توی سان فرانسیسکو و ما باید این پرونده رو پیگیری کنیم. از طرفی متهم پرونده تا حالا پاش رو هم توی دلور نذاشته. یه فکت جالب درباره آقای لیس اینه که استفاده از ماکشات ها رو در واقع این آقای لیس خیلی متداول کرد. همین عکسایی که از متهما و از مجرما میگیرن. نه اینکه بگم این اولین بار گفت از متهما عکس بگیریم، این عکس‌ها رو میگرفتن، منتها آقای لیس پیشنهاد داد که این عکس‌ها رو آرشیو بکنن توی سیستم داده‌هاشون که بعدها بتونن توی موارد خاص ازشون استفاده بکنن. اینکه بفهمن این شکلات از کجا اومده کار سختی نبود. اصلا بسته‌بندی جعبه نشون میداد که شکلات مال کجان، با وجود اینکه خب لیبل خاصی روش نبود. اما توی سرتاسر سان فرانسیسکو این نوع بسته‌بندی خیلی معروف بود. مربوط میشد به قنادی جورج هاس، یه قنادی خیلی محبوب که امضای کارشون هم این بود که هر شکلاتی که شما ازشون می‌خریدی، چه فله‌ای می‌خریدی چه بسته‌ای، به سلیقه خودت واسط کادوش می‌کردن. قنادی جورج هاس در واقع 4 تا شعبه داشت، اما اینکه 4 تا شعبه رو برن بگردن واسهشون کاری نداشت. تا بالاخره شعبه مد نظرشون رو پیدا کردن. فروشنده قنادی قشنگ اون روز رو یادش بود، اینکه این جعبه رو به کی فروخته. به خاطر اینکه اون مشتری کلا مشتری عجیبی بود. به فروشنده گفته بود که من فقط میخوام نصف جعبه از شکلات پر بشه، نصف جعبه رو خالی بذارید. بعد فروشنده بهش گفته بود که خب واسه یه چی کی آخه همچین کاری میکنه، که اون مشتری هم جواب داده بود، گفته بود که به خاطر اینکه من یه سری شکلاتا رو خودم توی خونه درست کردم، یه سری شکلات خونگی دارم که میخوام قاطی این شکلاتا بذارم توی جعبه و به یه نفر هدیه بدم. که خب فروشنده تا مدت‌ها به این فکر میکرد که خب چه دردیه، چه مرضیه، خب
برو یه دونه جعبه خالی بگیر، شکلات‌های خونگی تو درست کن و بذار توی جعبه. وقتی که از فروشنده پرسیدن که اون خانم چه شکلی بود، توی توصیف اون خانم گفتش که یه زن چاق و قد کوتاه و خیلی شلخته و عجیب غریب. قدم بعدی دنبال کردن سرنخ دستمال توری بود. خب برچسب قیمتش روش بود و خیلی ریز کنار برچسب قیمت اسم فروشگاهش رو هم زده بود. اون فروشگاه یه مرکز خرید خیلی بزرگ و محبوب توی سان فرانسیسکو بود به اسم مرکز خرید شهر پاریس. پیدا کردن مغازه‌ای که دستمالای توری میفروخت هم واسه پلیس کاری نداشت. فروشنده رو پیدا کردن و فروشنده هم گفتش که اتفاقا اون خانم خیلی خوب یادمه. یه خانم قد کوتاه و تنومند که خب خیلی هم به خودش نرسیده بود، ولی از کجا قیافه اون خانم رو یادش مونده بود؟ به خاطر اینکه گفت به محض اینکه در باز شد و این خانم اومد داخل، یاد مادر خدا بیامرزم افتادم. بعدم یه عکس از توی کیفش در آورد و به پلیسا نشون داد و گفت که ببینید دقیقاً همین شکلی بود. حتی انقدر اون لحظه احساساتی شدم که به خود اون خانمم گفتم که وای شما چقدر شبیه مادرمید، منو یاد مادرم میندازید. اطراف فروشگاه کلاً 2 تا دفتر پستی بیشتر نبود که خب یکیشون دفتر پستی مد نظر پلیس بود، همون جایی که شکلات‌ها رو ازش ارسال کرده بودن به سان فرانسیسکو، که اتفاقا مسئول بسته‌های پستی هم اون خانم رو یادش بود. مسئول بسته‌های پستی آقای بود به اسم آقای جان دانینگن. از کجا اون مشتری رو یادش مونده بود؟ به خاطر اینکه یادش بود که وقتی روی جعبه رو نگاه کرده آدرس و اسم گیرنده رو دیده که نوشته بوده برسد به دست خانم جان دانینگ. بعد با خودش فکر کرده بود که من جان دانینگنم، این جان دانینگه، چه جالب. و این فکت توی ذهنش مونده بود و خب اون مشتری رو یه خانم قد کوتاه و تنومند و شلخته توصیف کرد. سخت‌ترین بخش تحقیقات مربوط می‌شد به پیدا کردن محلی که آرسنیک ازش خریداری شده بود. به خاطر اینکه تمام چیزایی که تا الان تونسته بودن پیدا بکنن همشون یه آدرسی، لیبلی، چیزی داشتن، یه مشخصه‌ای داشتن، ولی آرسنیک رو خب از هر جایی میتونستی پیدا بکنی. تمام داروخونه‌های شهر رو داشتن میگشتن تا یه روز بر حسب اتفاق رفتن توی یه داروخونه و از یه خانمی شروع کردن به سوال کردن که اون خانم گفتش که من چند وقت پیش به یه نفر آرسنیک فروختم، به یه خانم توپل قد کوتاه آرسنیک فروختم. پلیس حکم تفتیش اتاق کوردلیا توی هتل ویکتوریا رو گرفت. موقعی که رفتن اونجا کوردلیا نبودش، معلومه که اونجا نیست، قطعا میدونسته که پلیس داره میاد سراغش. ولی موقعی که رفتن توی اتاقش فهمیدن که چرا پیش هر کی رفتن توی توصیف کوردلیا گفته یه زن شلخته، چون شلختگی از در و دیوار اتاقش میبارید. کوردلیا انقدر شلخته بود که حتی به خودش زحمت نداده بود بقیه کاغذ و روبان اون شکلات‌ها رو قایم بکنه، به خاطر اینکه کوردلیا وقتی که جعبه رو خریده با کاغذ دلخواه خودش بسته‌بندیش کرده، یعنی بسته‌بندی اصلی رو یه کمی تغییر داده بوده. اضافه های کاغذ کدو و اضافه های روبان هنوز توی سطل آشغال اتاقش بود. آخرین مرحله این بود که بفهمن آیا دستخط نامه ها مال کوردلیا هست یا نه، که یه خطشناس دستخط ها رو با هم دیگه مقایسه کرد. دستخط روی نامه ها، دستخط روی کارت و البته یه سری نامه که دست جان بود و توی مدتی که توی پورتوریکو بود کوردلیا واسش نوشته بود و دستخط هر سه تا نامه با هم دیگه یکسان بود. 28 اکتبر 1898 رئیس پلیس آقای لیس پرونده ای رو که علیه کوردلیا تشکیل داده بود به دادگاه ارائه داد. اما براشون توضیح داد که پرونده هنوز کامل نیست و 2 تا شکاف خیلی بزرگ داره. اولا که مشخص شد تمام شکلات ها به آرسنیک آغشته نبوده. دوم این که روی اجساد الیزابت و آیدا کالبد کافی انجام نداده بودن و این یعنی این که نمیتونستن ثابت بکنن که این 2 تا خواهر بر اثر مسمومیت آرسنیک از دنیا رفته بودن. پس از نظر فنی افسر لیس مدرک فیزیکی خیلی محکم پسندی علیه کوردلیا نداشت و اینو قشنگ واسه دادگاه توضیح داد. از طرفی اجساد خواهرها رو دفن کرده بودن و نمیتونستن که نبش قبل کنن بیرونشون بیارن و کالبد کافی روشون انجام بدن. آقای پنیتن آدم خیلی باهوشی بود. موقعی که میخواستن دختراشو دفن کنن قبل از دفنشون به دکتر گفتش که نمیخوای کالبد شکافی انجام بدی، نمیخوای گزارش سم شناسی واسه پلیس بنویسی، که دکتر بهش گفتش که ببین فایده‌ای هم نداره. دخترای تو انقدر که استفراغ کردن و بالا آوردن قطعا کل آرسنیک از بدنشون خارج شده. من اگر کالبد شکافی هم انجام بدم سودی نخواهد داشت. میدونم عصبانی نشید، منم مثل شما وقتی اینا رو شنیدم خیلی عصبانی شدم که
پزشک مملکت چرا باید انقدر زر بزنه؟ ولی خب نمیشه بهش خورده گرفت. یادمون نره که داریم درباره عصر ویکتوریا صحبت میکنیم، یعنی در واقع انگار داریم درباره عصر حجر صحبت میکنیم. الان ما خیلی راحت، ماهایی که طرفدار ترو کرایم هستیم، میتونیم یه جواب خیلی سرراست بدیم و به 2 دلیل حرف دکتر رو رد کنیم. اولا که آرسنیک با استفراغ از بدن خارج نمیشه و توی بدن میمونه ردش. یه سری سم‌ها هستن که اثرشون توی بدن ممکنه از بین بره و اما آرسنیک جزو اون دسته‌بندی به حساب نمیاد. آرسنیک به راحتی ردش روی ناخن و روی مو، روی استخوان باقی میمونه. و دلیل دوم که این دلیل منه، حالا اون یکی یه دلیل علمی بود، اما این دلیل منه، اینکه اگر این 2 تا خواهر با استفراغ آرسنیک رو دفع کرده بودن، خب زنده میموندن، نمیمردن. لیس واقعا نگران بود که نکنه عدم وجود مدارک کافی باعث بشه که ادعاش رو رد کنن و کوردلیا رو متهم نکنن، اما خوشبختانه بهش اعلام کردن که اصلا نباید نگران باشه، به خاطر اینکه مدارک کافی رو علیه کوردلیا داشتن. کوردلیا رو توی خونه ولکام پیداش کردن. اونجا در واقع میشه گفت قایم شده بود. اما خب ولکام نمیدونست قضیه از چه قراره. به محض اینکه پلیسا رفتن سراغش و بهش گفتن که خانم کوردلیا باتکین شما باید با ما بیاید، کوردلیا رفت روی مبل دراز کشید و یه ژست متفکرانه به خودش گرفت و گفتش که بالاخره تموم شد، بالاخره دستم رو شد. بهش گفتن که خانم شما بازداشتید، یه سری لوازم ضروری مثل مسواک و شونه و لباس و این چیزا جمع کن که قراره بری یه جایی آب خنک بخوری. کوردلیا هم نامردی نکرد، یه 2 ساعت لفتش داد، بعد برگشت 2 تا چمدون گنده به خودش آورده بود و گفتش که من حاضرم. انقدر چمدونا رو سنگین کرده بود که پلیسا با کمک ولکام چمدونا رو بردن پایین و سوار ماشین پلیس کردن. این پرونده اولین پرونده قتلی بود که یه قتل به وسیله یه بسته پستی اتفاق افتاده بود و توی زمان خودش 2 تا ایالت خیلی مهم رو درگیر کرده بود. و همونطور که گفتم با وجود اینکه قتل توی دلور اتفاق افتاد، اما چون قاتل و آلت قتل توی سان فرانسیسکو بوده و از سان فرانسیسکو ارسال شده، قرار شد که دادگاه رو توی سان فرانسیسکو برگزار کنن. 6 دسامبر 1898 بالاخره دادگاه کوردلیا برگزار شد. کوردلیا زد زیر همه چی، گردن نگرفت، گفتش که کار من نیست، سوء تفاهم شده و یه نفر واسه من پاپوش درست کرده. از اون ور رسانه‌ها یه سیرک خبری خیلی خنده‌دار رو انداخته بودن. اصلا درباره قتل‌ها صحبت نمی‌کردن. انگار که یه داستان سکسی چیزی پیدا کرده بودن. هنوزم که هنوزه اصلا برید خودتون تو اینستاگرام تو یوتیوب ببینید، انقدری که این داستانای سکسی طرفدار داره، ترو کرایم طرفدار نداره. اون موقع هم همینطوری بود دیگه. قبل‌تر بهتون گفتم همه چی واسه مردم جدید و عجیب بود. همش داشتن درباره کوردلیا، مسائل جنسی، شخصیتیش، اینکه چرا از شوهرش جدا شده، اینکه از شوهرش که جدا شده چیکارا میکرده، اینکه کجاها میرفته با جان سکس میکرده. درباره این مسائل همش توی روزنامه‌ها مینوشتن. مردم مأخوذ به حیای اون دوران هم این اخبار واسهشون خیلی عجیب بود. میرفتن روزنامه میخریدن، وای امروز ببینیم چه خبره، کوردلیا چیکار کرده، کوردلیا قبلا چیکار میکرده. همون عکسای معروف کوردلیا رو هم توی روزنامه‌ها چاپ کردن، نوشته بودن ببینید این زن اغواگر کلا از اول اینطوری بوده، آخه این چه عکسیه، سینه‌ها رو انداخته بیرون. کوردلیا هم وقتی که روزنامه‌ها رو خوند خیلی از دست عکاسا و خبرنگارا عصبانی شد. البته نه اینکه عصبانی بشه از اینکه چرا عکسای منو بی‌اجازه چاپ کردید یا اینکه چرا یه عکس نیمه برهنه و ناجور از من گذاشتید. نه، گفتش که من کلی عکسای خوشگل و سکسی داشتم، آخه این عکسا چیه که از من چاپ کردید؟ 4 تا عکس خوشگل‌تر حداقل چاپ می‌کردین ازم. نه اینترنتی بود، نه تلویزیونی. مردم هر هفته، هر روز منتظر بودن که نسخه جدید روزنامه بیاد تو بازار و سری برن و بخرن و پارت بعدی داستان‌های سکسی کوردلیا رو بخونن. توی دادگاه تمام دستخط‌ها و نامه‌ها ارائه شد. تمام شاهدا شامل فروشنده، نسخه پیچ داروخونه، خانمی که دستمال فروخته بود، اون کسی که شکلات فروخته بود، همه حاضر شدن، شهادت دادن علیه کوردلیا و تایید کردن که این همون خانومیه که اومده بود از ما خرید کرده بود. توی تمام مدت کوردلیا ساکت یه گوشه نشسته بود، سر تا پا مشکی پوشیده بود، یه دونه دستمال توری سفیدم توی دستش گرفته بود، انگار اومده بود مجلس ختم. عکساشو بلافاصله توی روزنامه‌ها چاپ کردن و زیرش نوشتن که یه زن خودخواه، مغرور، از خود متشکره. حالا این اشکال نداره، ولی طبق معمول باز هم بادی شیمینگش کردن و نوشتن
یه زن چاق کوتوله. مردم الان کنجکاو شده بودن که جان رو ببینن، چون تا اون لحظه جان نه توی دادگاه ها اومده بود نه عکسش رو چاپ کرده بودن. همش داشتن فکر می‌کردن که این چه لعبتیه، این چه هلوییه که این زن به خاطرش 2 آدم رو کشته. یادمون نره که کوردلیا باعث قتل 2 نفر شده بود، هم الیزابت هم آیدا خواهرش. اما روزی که قرار بود جان توی دادگاه حاضر بشه، 500 نفر از مردم جلوی در دادگاه نشسته بودن، میخواستن ببینن جان چه شکلیه. همش منتظر یه جورج کلونی چیزی بودن، ولی وقتی که جان رو دیدن حسابی ناامید شدن. البته برای من خیلی عجیبه، چون جان قیافه خوبی داره، از نظر من قیافه بدی نداره، اما شاید به خاطر اعمال جان بود که ازش به عنوان یه آدم زشت توی روزنامه اسم بردن. توی روزنامه ها توی توصیف جان نوشتن که یه مرد غیر جذاب با شونه های باریک، موهای کم پشت و خیلی جالبه که جان یه چال روی چونش داشت. چال البته خیلی خوشگله، منم دارم چال. ولی خب اومده بودن به یه حالت نفرت انگیز و تحقیرآمیز نوشته بودن که تازه چونش هم سوراخه. این سوراخ نیست عزیزم، چاله. شما نداری دلیل نمیشه که اسمش سوراخ باشه. نوبت جان بود که توی جایگاه دفاع حاضر بشه و از حقش دفاع کنه. تیم دفاعی کوردلیا بهش گفتن که آقای دانینگ لطفاً برای ما توضیح بده که توی مدتی که سان فرانسیسکو بودی با چند تا زن توی رابطه بودی. که جان اونجا جلوی کوردلیا واسه اولین بار اعتراف کرد که همزمان با کوردلیا با 3 تا زن دیگه هم توی رابطه بوده. که خب تعجبی نداره، کسی که به زنش خیانت کنه چرا فکر میکنی به تو وفادار میمونه؟ اگه یادتون باشه بهتون گفتم وقتی که وضعش بد شد اومد توی هتل ویکتوریا، کنار اتاق کوردلیا یه اتاق گرفت. میتونست بره با کوردلیا هم اتاق بشه، ولی این کارو نکرد، به خاطر اینکه میخواست خیلی راحت توی اتاق خودش شیطونی کنه. اگه میرفت با کوردلیا نمیتونست با زنای دیگه رابطه داشته باشه. ولی هر کاری کردن اسم اون زنا رو لو نداد. گفتش که اونا خانمای محترمی بودن، من مطمئنم کار اونا نبوده و نمیخوام پاشونو توی این دادگاه باز کنم. ولی تیم دفاعی بهش میگفتن که باید اسمشون رو بگی، چون از کجا معلوم که موکل ما این قتل رو انجام داده باشه؟ تو با احساسات زنای زیادی بازی کردی، شاید کار اونا باشه، شاید اونا این کارو کرده باشن. و خب یه لحظه به این فکر نمی‌کردن که اگر زنای دیگه این کارو کرده باشن چرا همه توی توصیفاتشون از کوردلیا اسم می‌بردن و کوردلیا رو توصیف می‌کردن. بعد اصلا چرا این شاهدایی که اومدن کوردلیا رو دیدن و میگن که آقا همین بوده، بعدم اصلا به این فکر نمی‌کردن که اگر کس دیگه‌ای بوده پس چرا دست خطا مال کوردلیاست. ولی خب وکیلن دیگه، وکیل کلا کارش همینه دیگه. جالبه که قاضی هم با وکلا تا حدودی هم نظر بود و جان رو تحت فشار گذاشت که مقر بیاد و اسم اون خانوما رو بگه، اما جان نگفت. یه شب فرستادنش زندان، ولی بازم جان اسمشون رو نبرد. باز یه شب دیگه هم فرستادنش، اما گفتش که حتی اگه حبس ابدم واسم ببرید من آبروی آدمای بیگناه رو نمیبرم، چون که کار همین آدمه. نوبت کوردلیا بود که توی جایگاه دفاع قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. کوردلیایی که عاشق این بود که توی بارا بلند بلند بخنده، جیغ و داد کنه، یه زن خیلی شاد بود. الان با یه لباس مشکی خیلی شیک و رسمی نشسته بود. مشخص بود که وکیلاش بهش یاد دادن که چطوری حرف بزنه، چطوری بشینه. خیلی متین و موقر داشت همه چی رو تعریف میکرد. اصلا انگار یه شخص دیگه شده بود. به خاطر اینکه میخواست هیئت منصفه رو تحت تاثیر قرار بده، چون میدونست اون دوران نسبت به زنای شیطون همه یه گارد بدی دارن. اعضای هیئت منصفه خب از آدمای عادی تشکیل شدن، قطعاً اگر که خود واقعیشون نشون میداد روی نظرشون تاثیر میذاشت. تنها چیزی که بهش اعتراف کرد این بود که آره تو ماه جون آرسنیک خریده، ولی واسه تمیز کردن کلاه حصیریش بوده. بعدم خیلی سفت و سخت روی حرفش بود و میگفتش که من آرسنیک رو واسه تمیز کردن کلاه حصیریم گرفتم. مگه آرسنیک خریدن توی این مملکت جرمه؟ یعنی یه نفر اگه بخواد کلاه حصیریشو تمیز کنه باید بره بمیره؟ بعد بهش گفتن که خب تو با چیزای دیگه هم میتونستی کلاه حصیریتو تمیز بکنی. بعد که کم آورد یهو گفتش که همه اینا اصلا زیر سر خانم کوربولیه. من مطمئنم همین خانم کوربولی این کارو انجام داده. دادگاه‌ها 3 هفته تمام طول کشید. مردم هر روز میمدن جلوی در دادگاه می‌نشستن. بعد خب اون موقع ها نمیتونستی که مثل الان که یه دقیقه میری توی کانال یوتیوبی لا کرایم لایو میتونی دادگاه ها رو دنبال کنی، مثل دادگاه های جانی دپ و امبر هرد که مطمئنم همتون مثل من از اون کانال دنبالشون می‌کردید. اون موقع اینطوری نبود دیگه، حتی تلویزیون هم نبود. مردم میشستن اونجا اصلا غذا میوردن دور هم پیکنیک را مینداختن.
برای همین هم اومده بودن یه سری بیلبورد رو جلوی در دادگاه زده بودن. هر خبرنگاری که میرفت بیرون و میومد بیرون با یه چیزی مثلا ماژیک اطلاعات جدید رو روی اون بیلبورد مینوشت و مردم به صورت زنده اخبار رو میتونستن دنبال بکنن. 30 دسامبر بعد از 4 ساعت مشورت هیئت منصفه کوردلیا رو گناهکار شناختن و به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکومش کردن. کوردلیا رفت زندان، اما صبر کنید، داستان ما هنوز تموم نشده. قاضی پرونده، یعنی همون شخصی که حکم کوردلیا رو بهش داده بود، بعد از ماجراهای دادگاه‌های کوردلیا متاسفانه همسرش رو از دست داد. از نظر روحی خیلی به هم ریخته بود، یه وقتایی مرخصی میگرفت و میرفت سر خاک همسرش. یه روز که رفته بود سر خاک همسرش تصمیم گرفت که برگرده زندان، به خاطر اینکه یه سری کار داشت و باید انجام میداد. که توی مسیر موقعی که میخواست ماشینش رو پارک کنه دید که یه ماشینی که مال خود زندان بود جلوتر این داره حرکت میکنه. بعد یه نگاهی توی ماشین انداخت، دید که یه راننده پشت فرمونه، یکی از نگهبانان جلو نشسته و کوردلیا عقب بدون هیچ دستبندی. بعد بدون اینکه اونا ببیننش قایمکی زیر نظرشون گرفت. کوردلیا با نگهبان بدون هیچ دستبندی با یه لباس خیلی شیک و ترتمیز از توی ماشین اومد بیرون و رفت توی زندان. کوردلیا کاملا آزاد و رها بود، یعنی قاضی حتی به این فکر نکرد که شاید بهش مرخصی دادن، چون اصلا کوردلیا واجد شرایط مرخصی گرفتن هم نبود. اما قاضی خودشون نشون نداد و نرفت جلو مچشون رو بگیره، تصمیم گرفت که قایمکی قضیه رو پیگیری کنه. بعد از اینکه قاضی پیگیری کرد متوجه شد که کوردلیا توی زندان حسابی داره بهش خوش میگذره. یه اتاق مجزا واسه خودش داشت، الکاپانی بود واسه خودش، تخت داشت، رو تختی داشت، واسهش رو تختی ساتن آورده بودن، انواع امکانات رو توی سلولش داشت. بعد قاضی بیشتر که پیگیری کرد فهمید که کوردلیا با تمام نگهبانای زندان رابطه داره، یعنی در ازای امکاناتی که بهش میدادن با همشون رابطه جنسی داشت. تازه به جز وسایلی که واسش می آوردن به راحتی از زندان می بردنش بیرون، میرفت کافه میشست، میرفت پاساژگردی، رستوران. قاضی به زندان اعلام کرد که همچین چیزی دیده و همچین اتفاقایی داره میفته. کوردلیا گردن نگرفت، گفتش که من اصلا از زندان بیرون نرفتم، ولی حواستون هست یه نفر شبیه منه که اون بیرونه، پس احتمالا یکی دیگه این کار کرده. یه نفر که شبیه من بوده زده اینا رو کشته. ای بابا، پس منو اشتباهی گرفتید. دیدین گفتم من بیگناهم؟ دیدین؟ بعد که دید کسی حرفشو قبول نمیکنه گفتش که من الان میفهمم. آها، الان میفهمم که من یه خواهر دوقلو داشتم. احتمالا خواهر دوقلوم تمام این کارا رو کرده و همه رو انداخته گردن من. ولکام الان دیگه بهونه خوبی واسه طلاق دادن کوردلیا داشت، به خاطر اینکه دیگه زنش با دولت در افتاده بود و قاتل شده بود. برای همینم یه طلاق خیلی آبرومند از کوردلیا گرفت و مهرش رو حلال کرد و جونش رو آزاد. پدر الیزابت بعد از اینکه موفق شد عدالت رو واسه دختراش اجرا بکنه تو سال 1902 از دنیا رفت. کوردلیا 3 بار درخواست بازبینی پروندهش رو داد که خب هر 3 بارم به درخواستش گوش دادن. دادگاه‌های جدید واسش برگزار شد، اما روند دادگاه‌ها هر بار همون مثل قبل بود. همون مدارک ارائه میشد، دوباره شاهدا رو می‌آوردن. 3 دفعه این اتفاق افتاد، اما هر 3 دفعه حکم نهایی همون قبلی بود. تو سال 1906 یه زلزله و آتش‌سوزی خیلی شدید توی سانفرانسیسکو اتفاق میفته و زندانی که کوردلیا توش بوده با خاک یکسان میشه و خب یعنی اون امکانات، اون اتاق و در واقع اون هتلی که کوردلیا توی اون زندان داشت با خاک کوچه یکسان میشه و از بین میره و کوردلیا رو منتقلش میکنن به زندان سن کوئنتین، همون جایی که اعدامی‌ها رو میفرستن، همون جایی که اگه پات به اونجا باز شه روزی 100 بار آرزوی مرگ میکنی. کوردلیا حسابی اونجا مریض شد، امکانات بهداشتی اصلا وجود نداشت، به زندانی اصلا رسیدگی نمی‌کردن، واقعا حالش بد بود. اما توی سال 1908 درخواست آزادی مشروط داد، ولی درخواستش رو رد کردن با اینکه حالش خیلی بد بود، تا بالاخره تو سال 1910 توی 56 سالگی از دنیا رفت. علت مرگش هم کوچیک شدن مغزش بر اثر مالیخولیا بود که خب مالیخولیا یه جور افسردگی خیلی شدیدیه که وقتی کسی بهش مبتلا بشه دچار بی‌انگیزگی و بی‌اشتهایی و بی‌حسی مطلق میشه و از لحظه‌ای هم که به مالیخولیا دچار میشه مرتب احساس گناه داره و احساس میکنه که هر کاری که انجام میده اشتباهه. البته یه بیماری دیگه هم هست که اونم باعث کوچیک شدن مغز میشه، اونم بیماری سیفلیسه.
خیلیا احتمال میدن که شاید به خاطر رابطه‌های جنسی متعددی که واسه منافع شخصیش با نگهبانا داشته، شاید به سیفلیس مبتلا شده و به خاطر سیفلیس مغزش کوچیک شده. اما خیلی‌ها هم میگن که شاید هم هر دوش باشه، اما خب هیچ وقت ثابت نشد که واقعا کوردلیا سیفلیس گرفته یا نه. اما مالی خولیا قطعی بود. تعجبی هم نداره. از نظر روحی حال کوردلیا توی زندان هر سال که میگذشت بد و بدتر میشد. به خاطر اینکه توی سال 900 اول پدرش رو از دست داد. یه اسب به پدرش لگد زد و باعث مرگ پدرش شد. تو سال 1904 ولکام ایست قلبی کرد و از دنیا رفت. تو همون سالم پسرش سکته کرد و مرد. البته پسرش کلا داستان خیلی غم انگیزی داره. فکرشو بکنید، مادرش افتاد زندان، پدرش هم خب پی زندگی خودش بود. این بچه تنها بزرگ شد. ازدواج کرد، خیلی خوشحال بود از اینکه همسر داره، همسرش باردار شده بود، اما موقعی که همسرش زایمان کرد بچه مرده به دنیا آمد. همسرش هم یه مدت بعد از دنیا رفت و بورلی از قصه بچه و همسرش به الکل رو آورد. اینقدر الکل خورد که بالاخره یه روز به خاطر مصرف زیاد الکل سکته کرد و از دنیا رفت. این وسط به نظر من جان از همه بیشتر ضربه دید. با اینکه قبول دارم کثافت بود، اما خب وقتی که این اتفاق افتاد، وقتی که دادگاه‌های کوردلیا تموم شد، حسابی آبروی جان رفت. آبرو اون دوران خیلی مهم بود دیگه نه بهش کار میدادن، نه زنی سمتش میومد. اصلا کلا زندگیش از این رو به اون رو شد. اونم توی سال 1908 فوت کرد، چند ماه قبل از کوردلیا. که جالبه، کوردلیا خبر فوت پدرش و شوهر سابقش و پسرش رو شنید. درسته که ناراحت شد و افسرده، اما به محض اینکه خبر فوت جان رو بهش دادن، از لحظه‌ای که خبر رو شنید دیگه اعتصاب غذا کرد و انقدر غذا نخورد که چند ماه بعد از دنیا رفت. بعضیا کلا توی گذشته زندگی میکنن، یه سری هم کلا توی آیندن. اونایی که توی گذشتن همش دارن قبطه میخورن، اونایی که توی آیندن همش دارن به 1000 سال بعد فکر میکنن. از نظر من آدم باید توی هر سه تا زمان زندگی کنه. از یه طرف گذشته رو یادت نره، چون از گذشتت میتونی درس بگیری. از یه طرف به آینده فکر کن که به اون بالاها برسی. اما اصلی ترین زمانی که باید توش زندگی کنی زمان حاله. زمانی که باید تا میتونی از بودن کنار عزیزات لذت ببری. اگه کوردلیا این شکلی زندگی کرده بود، اگه توی لحظه زندگی کرده بود، به جای اینکه اینقدر عجیب غریب زندگی بکنه، میتونست یه لحظه نگاه کنه به پسرش. همونطور که الیزابت تصمیم گرفت که قید شوهرش رو بزنه و بچسبه به دخترش. اگه کوردلیا در کنار تفریح و عشق و حالش یکم به پسرش فکر کرده بود، اگه یکم به خودش فکر کرده بود، شاید خیلی از اتفاقات این پرونده نمیافتاد. چون نباید یادمون بره 2 تا آدم خیلی خیلی بیگناه، 2 تا مادر با همدیگه به فاصله یه روز از دنیا رفتن. پدری که داغدار شد، تنها دختراش رو از دست داد و درسته که عدالت رو واسهشون اجرا کرد، ولی قطعاً غم از دست دادن دختراشو هیچ وقت از یادش نبرده. شما سعی کنید که مثل کوردلیا نباشید. سعی کنید که هم گذشته، هم حال، هم آینده‌تون رو داشته باشید. تا ویدیوی بعدی، فعلا خداحافظ و شبتون بخیر.